return is over there. Thank you. توی آمریکای شمالی هر چیزی که می‌خرید 2 هفته، 1 ماه و بعضی محصولات 1 سال وقت دارید که استفاده کنید و پس بفرستید و پولتون رو بگیرید بدون هیچ مشکلی. جعبش باز باشه باز نباشه مهم نیست، میتونید پسش بدید. اوکی، به شماره 13 خوش اومدید. برای اپیزود 13 تا از بزرگترین مشکلاتی که توی امریکا وجود داره میخوام دربارش صحبت کنم. دوباره نگید که چرا من قول دارم میزنم و اینا از سر دلسوزیه و یه اطلاعاتی که واسه کسایی که تازه میان که بدونن همه چیز واقعا گل و بلبل نیست، خودشون انتخاب کنن. 320 خورده میلیون نفر دارن اینجا زندگی میکنن. به من چه ربطی داره که کسی بخواد بیاد یا نه، ولی بد نیست که این اطلاعاتو داشته باشید قبل از اینکه بخواد یه تصمیم واقعی بگیرید واسه مهاجرت کردن به امریکا. 13 تا. این ویدیو زده طولانیه دیگه، 5 دقیقه بشین نگاه کن دیگه، جای دوری نمیرسه. خلاص یه چیزام با هم یاد میگیریم. اوکی، 13 تا. اوکی، اولین موضوع شرمندم که اینو بگم ولی امریکایی‌ها آدمای نژاد پرستی هستن، بخوایم یا نخوایم. واسه اینکه بهتر این نژاد پرستی رو بفهمید من یه خورده باید برم عقب، تاریخ رو توضیح بدم واسهتون. این دوست عزیزمونی که می‌بینید اینجا، آقای کریستوف کلمبوس که تشریف آوردن امریکا، خیلی آدم خری بوده. خلاصه یه اشتباه بزرگی در مورد آقای کریستوف کلمب وجود داره و اینکه آدما فکر میکنن که امریکا رو کریستوف کلمب کشف کرده. این اشتباه تاریخیه. آدمایی هزاران میلیون ها نفر اینجا زندگی میکردن، نیتیوهای امریکا بودن، قبل از این اینجا بوده. آقای کریستوف کلمب اینجا رو کشف نکرده. حتی قبل از کریستوف کلمب 1400 میلادی آدمای قبل از اون اومده بودن و به اینجا سر زده بودن. بعد میره به شاه اسپانیا و انگلیس رو متقاعد میکنه که یه پولی بهش بدن که بتونه کوتاه‌ترین مسیر رو از توی اروپا به آسیا پیدا کنه. و کلمبوس در واقع میخواسته بیاد هند رو کشف کنه ولی با خاطر اشتباه ریاضی و اخترشناسی که انجام میده مسیر رو غلط میره و میرسه به امریکا. میاد اینجا میپرسه که آیا شما هندی هستید؟ اونا هم میگن نه ما هندی نیستیم، ما نیتیویم. و اون اشتباه هنوز که هنوزه تو زبان انگلیسی هست و به این نیتیوهای بنده خدا هنوز بهشون میگن ایندیان امریکن که کاملا اشتباهه. کلمه سرخپوست هم نژاد پرستیه و کاملا اونم اشتباهه. اینا نیتیو هستن، قبل از ما اینجا بودن، قبل از هر کس دیگه اینجا بودن. کلمبوس 4 تا سفر به امریکا میکنه. تو اولین سفرش تو دست‌نوشته‌هاش هستش که من 6 تا آدم رو اینجا به برده‌ای گرفتم که بتونم کارامو انجام بدم و بتونم ازشون استفاده کنم. تو سفرهای بعدیش واسه اینکه بدون این آدم چه آدم عجیب غریبی بوده، تو سفرهای بعدیش 30 نوع بیماری با خودش میاره که بدن نیتیوایی که اینجا زندگی میکردن به اون بیماری‌ها عادت نداشتن و 96% جمعیتی که وجود داشته به عنوان نیتیو اینجا رو از بین میبره با اون بیماری‌ها. خواسته از بین میبرهشون تا بتونه آدمای دیگر رو بیاره و حکومت کنه. خلاصه سفر سوم میگیرنش، زندانیش میکنن، میندازنش، برش میگردونن به اسپانیا و ایتالیا و پرتغال. بعد آزاد میشه، سفر چهارم دوباره برمیگرده اینجا کارهای عجیب غریب انجام میده. خلاصه پایه این کشور مثل اینکه یک جورایی بر اساس نژاد پرستی ساخته شده. بعد بالاخره اومدن افریقایی‌ها به اینجا و آوردنشون به عنوان برده و تا الان هنوز که هنوزه این قضیه ادامه داره. حرفم باور ندارید، هر شهری که دوست داری رو تو امریکا پیدا کن، ببین که سفیدا کجا زندگی میکنن، سیاها و بقیه کجا زندگی میکنن. کشور یه جورایی ساخته شده واسه اینکه به مردهای سفید قدرت بده. جای دور بریم، همین نقشه نیویورک رو نگاه کن. کافی شما اصلا این پایین منهتن شروع کنی
قطار شماره 1 رو بگیری بیای تا بالا که نزدیکای برانکس و اینا هستش، میبینی که اینجا پولدارترین جا و سفیدا زندگی میکنن. همینطور که دور میشی از این منطقه چهره شهر هم عوض میشه و اینجا بیشتر سیاها میشن و اقلیت های دیگه. تلاش من اینه که با این ویدیو بتونم حداقل یه کانورسیشن، یه گفتگو ایجاد کنم تا بتونم اینو یه ذره تغییر بدم، حتی این مشکلاتی که وجود داره یه خورده بشه تغییرش داد. You consider yourself as a white American, right? Yes. Do you think the US is racist? Well, you know, there are lots of racist elements here and everywhere, really, when it comes down to it. But it seems really inflamed here because we have such a horrible, horrible history. I appreciate it. Thanks. Yep. نیویورک معروفه به شهری که نمیخوابه. مثلا نیویورک تایمز یه مقاله چاپ کرده از اینکه میخوابه و یه عکس من هم گذاشته زیرش. اگه وقت داشتید اون نگاه کنید، باحاله. بس آدم میان تو این پارک تو روی این سنگا میخوابن و اینا. ما مخلص همه ایتالیایی ساکن نیویورک هم هستیم. فردا کله اسب نذاره روی تخت ما موقع. Earlier today, a mass shooting at Robb Elementary School in Uvalde, Texas, killing at least 21 people, including 19 children. The deadliest school shooting in nearly a decade and the third deadliest in America since Virginia Tech. موضوع بعدی این قضیه تفنگاست. این قضیه تفنگا هم تو امریکا به 3 دلیل باقی خواهد موند و از بین نخواهد رفت. دلیل اولش به نظر من NRA یا همون نشنال رایفل اسوسییشنه که یه لابی خیلی قوی داره. همه این کانگرسمن‌ها و هر کسی رو که فکر کنی خریده و حالا به خاطر اینکه پول میسازه این قانون هستش، این متمم هست و جایی هم نخواهد رفت. این شماره 1. 2 این متمم دوم قانون اساسی امریکاست که حق داشتن سلاح داره. آدم‌ها اینجا میگن که خب اگر این قانون رو حذفش کنیم بعدش میخوان قانون اول رو حذفش کنن، متمم اول رو حذف کنن که به ما اجازه آزادی بیان و چیزهای دیگر رو میده و همینطور روی متمم‌های دیگه تاثیر خواهد داشت. به خاطر این قضیه به نظرم اینم خیلی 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 طول خواهد کشید که این قانون رو بتونن تغییرش بدن، این متمم‌ها بتونن تغییرش بدن. این موضوع دوم. و موضوع سوم دسترسی بیش از اندازه امریکایی‌هاست و خیلی آسونشون به تفنگه. بارون بگیره. شما اگه بخواید تو انتخابات شرکت کنید تو امریکا باید از ماها قبل کارت شناسایی بفرستی، ثبت نام کنی، توی یه روزی رای بدی، یه جایی خاصی میتونی رای بدی. اگه بخوای که نمیدونم بری یه مشروب بخوری توی باری 10 دفعه کارتتو چک میکنن. ولی اگه بخوای تفنگ توی مملکت بخری فقط کافیه $300-400 پول داشته باشی واقعا تو جیبت، نه کارت شناسایی ازت میگیرن نه هیچ چیز دیگه رو چک میکنن، همونجا هم به تفنگ میدن که به نظر من واقعا احمقانه است. از زمانی هم که اون شوتینگ معروف سندی هوک اتفاق افتاد تو زبان اوباما، تو 10 سال گذشته 3500 تا مس شوتینگ اتفاق افتاده. نه اینکه آدما 1-2 نفر همدیگه با تیر زدن ها، از چند نفر به بالا کشته شدن توش و این قضیه ادامه دار خواهد بود. این یکی از مشکلات بزرگ امریکاست که رو همه چیزی هم داره تاثیر میذاره. بارون شد ولی مامانم میگفت یه لاب پوشیدی لخت و قبا اومدی بیرون. گفتش که آدم خیس هراس از بارون نداره. ولی این مرتبت راه ما تردامنی است و آدم خیس هراس بارون نداره. امریکا ثروتمندترین کشور دنیاست ولی یکی از بدترین بیمه‌های درمانی رو تو دنیا داره. در مورد این قضیه یه ویدیو مفصلی خواهم ساخت، دربارش توضیح میدم که مشکلاتش چیه، خوبیاش چیه. من یادم میاد که 28 دسامبر سال 2019 واسه اولین بار تو زندگیم مجبور شدم که برم اورژانس به خاطر اینکه کووید گرفته بودم قبل از اینکه خیلی همه گیر بشه.
4 ساعت من توی اورژانس بودم، 2 تا به من سرم زدن و یه عکس ایکس‌ری از روی سینم گرفتن. فکر میکنید که هزینه‌اش چقدر شد؟ $20,293 هزینه 4 ساعت موندن توی اورژانس بود و یه بخش خیلی کوچیکشو بیمه داد، ولی بقیه‌شو من مجبور شدم که خودم بدم. توی امریکا یه چیز دیگه هم وجود داره، اگه پشت سر من نگاه کنید می‌بینید که یه سری آدم میدوئن و ورزش میکنن. یه دلیل خیلی بزرگش هم این قضیه بیمه درمانیه که میخوان سالم بمونن واسه ورزش و اینا. خب خیلی خوبه، ولی یه دلیلش، یه بخشش به خاطر این قضیه بیمه درمانی و هزینه‌های واقعا سنگینشه. دربارش یه ویدیو می‌سازم مفصل صحبت می‌کنم. قضیه بعدی موضوع تک‌گراییه، ایندیویدوالیسم امریکایی‌هاست. آمریکایی‌ها آدمای بسیار ایندیویدوالیستی هستن. یه جورایی فقط به خودشون فکر می‌کنن، خیلی بقیه متأسفانه مهم نیست واسهشون، کارشون رو که انجام بدن یه تقریبا با کاری ندارن تو بیشتر موارد. ولی آدمایی به شدت تنهایی هستن به خاطر این ایندیویدوالیسمی که وجود داره تو اینجا. یه موضوع دیگه هم که پشت همین بچسبونم، قضیه مادیگراییه. امریکایی‌ها متأسفانه مملکت اینجوریه، کپیتالیسته و مادیگرایی توش هر چیزی رو که شما فکر کنی واسش باید پول بدی. از نمیدونم یه دقیقه وایسادن گپ زدن با این نفر در مورد این موضوعی تا پروژه‌های بزرگ ساختمانی و چیزای دیگه باید پول اولین چیزیه که اینجا هستش و مادیگرایی که از مشکلات به نظرم بزرگ اینجاست. بی دست رفتم خودم زمین. یه قضیه دیگه این قضیه سو کردنه. شاید شنیده باشید که آدما همدیگه رو سو میکنن اینجا، شکایت میکنن از همدیگه. یه سری خوبی‌ها داره، ولی یه دیگه شده یه بهانه‌ای که این اون یکی رو شکایت میکنه، اون یکی رو شکایت میکنه ازش. نمیدونم آب سماور رو گذاشتی این طرف، من میرم ازش شکایت میکنم. واسه این یه مشکل بعد دیگه ای هستش که امریکا داره. این مدکیه. من سلطان دوچرخه سواریم، بی دست چیه؟ در مورد هر کدوم از این نکته ها هم واقعا میشه ماها صحبت کرد، کتاب نوشت، سالها ویدیو ساخت، ولی من کوچیک میگم که به خاطر اینکه وقت شما نگیرم دیگه. بریم نکته بعدی. امریکایی‌ها استاد هدر دادن غذا و انرژی هستند. امریکا رتبه اول داره توی هدر دادن غذا. سالی 1.5 میلیارد تن امریکایی‌ها غذای سالم رو می‌ریزن بیرون. در مورد انرژی هم همین شکلیه. ساختمان‌ها رو یا گرم میکنن یا سرد میکنن. ساختمان‌های اداری و آخر شب چراغاشو همینجوری روشن می‌ذارن بدون اینکه کسی توی این اداره‌ها باشه بخواد کار کنه. چیز جالبی نیست خلاصه. اینم یکی از مشکلات بد امریکاست. امریکا کشور جنگ طلبیه. توی 45 تا رئیس جمهور سابقی که داشته فقط 4 تا رئیس جمهور بودن که جنگ جدیدی رو شروع نکردن. جنگ همیشه متاسفانه بدبختی واسه کسای دیگه آورده و واسه اینجا پول آورده. به نظر من این قضیه هم ادامه دار خواهد بود. بودجه دفاعی امریکا هم توی همین سال 2022 بیشتر از 715 میلیارد دلار خواهد بود. قیمت هر کدوم از این درونا 32 میلیون دلاره و هر موشکی که شلیک میکنه 70,000 دلار واسه کسایی مثل من که مالیات میدیم خرج برمی‌داره. این البته نمایشگاه ضد جنگ اینجا. این صفو میبینید اینجا بستن. تو اقتصاد گاو به معنای اقتصاد خوبه تو اقتصاد امریکا و این دوستان صف بستن که بیضه های آقای گاو دست بزنن واسه خوشبختی. لایا خدایی که وجود نداریم، ما رو از شر این خلایق واقعا رو بدار. یه موضوع دیگه قضیه جغرافیه. امریکایی‌ها توی دبیرستان و دبستان جغرافی نمیخونن، باور کنید یا نه. تو دانشگاه میتونن کلاس بردارن تخصصی، به خاطر این جغرافیاشون خیلی بده.
اینا خسته دارید میشه دیگه آخرشه. یه موضوع دیگه هم هستش که آمریکایی‌ها اپینیتدن، یعنی اینکه در مورد همه چیز نظر دارن. یه خورده به ایرانی‌ها شبیه این قضیه، ولی در مورد هر چیزی که فکر کنی دیگه نظر میدن دیگه. بعضی وقتا شده در مورد تاریخ ایران هم نظر میدن. میگم بابا جان من ایرانی ام عزیزم دیگه، اینقدرم اذیتمون نکن دیگه. واسه شکلی یکی از مشکلات بزرگ ساختن این ویدیو اینه که هر دقیقه 4 ساعت من مجبورم که پشت میز بشینم و اگه حواسم نباشه با تنقلاتی که کنار میز هستش شکم میارم و باید بیام ورزش کنم. 2 تا موضوع دیگه مونده که در هنگام ورزش کردن بهتون توضیح میدم. یه مشکل بزرگ دیگه ای که امریکا داره قضیه کودکانه و گرسنه خوابیدن کودکان. بیشتر از 12 میلیون کودک در شب توی امریکا گرسنه میخوابن و شما فکر میکنید که اون غذایی که میریزن بیرون رو میتونن بدن به این کودک‌ها یا کسایی که هوملس هستن و فقیرن، ولی اینقدر ساده نیست، پیچیده است به خاطر مشکلات حقوقی و این چیزایی که هستش. و موضوع آخر قضیه زندان ها تو امریکاست. هیچ می‌دونید بعد از چین، ایران، عربستان، عراق، امریکا 5مین کشور به خاطر تعداد اعدام هایی که داره. بیشتر از 2 میلیون زندانی تو امریکا وجود داره که بیشترین تعداد زندانی‌ها تو کل دنیاست. هر زندانی $29,000 در سال واسه کسایی که مالیات میدن خرج برمی‌داره و به خاطر اینکه مراکز خصوصی بیشتر این زندان‌ها رو میچرخونن براشون پول سازه. اینم یکی از بزرگترین مشکلات دیگه امریکاست و مشکل آخر این ویدیو. من امریکا رو خودم واسه زندگی انتخاب کردم و قطعا خوبیایی که اینجا هستش بیشتر از بدیهاست که در موردش یه ویدیو مفصل خواهم ساخت. هر موقع هم که شنیدید که من میگم امریکا یا امریکایی‌ها، جمع بستن نیست، این تجربیات شخصی منه و آمارهایی که وجود داره که این پایین تو دیسکریپشن می‌نویسم، اگه دوست داشتید نگاه کنید. لطفاً لایک بزنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، با دوستاتون شیر کنید. هفته دیگه می‌بینمتون.